همایگل سلام شما میخوایم ذکری یک ملاقات که مابین ابن خلدون و تیمور لنگ شده بود ذکر زور کنم. اکثر از ما تصور از ما ایترسته که اکثر از ما درباره از این اردو شخصیت خبری مطابق از اردو شخصیت تاریخی از قداور است که بسیار کم آدم میتونه درباره از نه خبر نباشه یا کم کم نام از نار نشنده باشه. لیکن پیش از اینکه ما مطلب ملاقات رو بگم چرا او باعث دلچسپی از ماست، ما میخوایم کم درباره این دو شخصیت کم بیکگراند بگی خبر شنی و تاکي امو اهمیت ملاقات رو و موضوع و سبجیکت که نه دربارهش دیسکس کرده بود اهمیت از نار کستمو خبر شنی. بوری ما کسته یک چند منابع بگیرم با متر که یک تردیشن جور شده برای از ما منابع از ما کسته ما ویکیپیدیا رو میگیرم. ویکیپیدیا از خاطر ازی که تمام آرتیکل ویکیپیدیا کسته یک حساب کنو که کریدیبلیتیش کسته یک رنگنی و مطلب کتگرایز میشه A O A B C انتر کسته. به هر حال چر که عامیانه ما برای عام آدم کسته گپ میزنم خاطر کسته ما سورس رم که استعمال نو سورس هم کسته عامیانه تاکي مطلب زبان چه عامیانه باشه. به هر حال ما قد کامنتریز خود کوشش کنم که منیش کسته کم اضافه کنم. اول کسته ما میخوایم درباره ابن خلدون کسته کم گپ دیم. زیادتر از مو کسته ابن خلدون را دینوانی همیتر که مطلب یک تردیشن است که ما میگی فادر آف د نیشن، فادر فلانی، فادر فلانی کسته. ابن خلدون رم کسته اینا کسته بابه مادرن هیستری کسته، یک تاریخ است، یک موقع مادرن هیستری کسته یعنی تاریخ جدید کسته. مابینی از این اردو کسته یک بیسیک فرق است. حضور کسته باز ما این علموگم باز علاوه کسته سوشیالوجی مردم ها مطلب استریچ منه اکنامیکس و غیره رم کسته منه شامل منه، لیکن ما دمزی دو حد کسته مگم کافی است که مطلب اگر ما بگی فادر آف د مادرن سوشیالوجی کسته مادرن فادر آف د مادرن هیستری شاید ما کسته مبالغه نکده باشیم. خب چرا ما ریزن چه مگی از خاطر ازی که ابن خلدون کسته پیش از ابن خلدون که بود رواجی تر بود، خاص طور پر در طرف مشرق، البته در مغرب هم می رواج بود در مشرق زیادتر کسته که زیادتر تاریخ کسته اونا ذکر بادشاه ها و پرنس ها و مطلب شهزاده ها و جنرال ها و ملکه ها و مطلب که قداور آدم کسته حد ذکر زنا کسته و جغرافی رم کسته بیسیکلی ده حد ذکری چیزا کسته شعرها کسته و این که مطلب وقتی که مردمان که ذکر بادشاه ها و چیزا که مقدر زیادتر افسانه ها را گرد برد از نکسته میورد، یعنی از تاریخ کده زیاد افسانه کسته اونجا زیاد بوده و خاص طور پر بادشاه ها کلو خوش داشته برایزی که خود خور لیجیتیمیت شو کنه یا اچیومنت خور چیزا کنه بزمانیزو کلو اگزاجریشن هم میشه کلو منیز اگزاجریشن هم کسته میشده. ابن خلدون اولنا آدم بود که مطلب ای ترکت که دجایزی که مطلب ذکری بادشاه ها را کنه، ذکری جنرال و قداور شخصیت تاریخی را کنه، ای کسته ذکری پروسیس رم کنه، یعنی پروسیس بیسد کسته هیستری. مطلب منی ازو کسته ما میخوایم دوباره کانسپت ازیر بگم مین کانسپت ازی که مطلب یک دنه کتاب لکای که در نامی مقدمه کسته دمانی ازو کسته و کتاب خو مین کانسپت ازی کسته و کانسپت عصبیت است. عصبیت یک فامیلیر ورد است، یک آشنا لفظ است برای ازنای که فارسی مو فارسی گپ میزنی کسته لفظی عربیه که چیزا کسته فارسی ازو کسته قرض گرفته. عصبیت کسته بیسیکلی عنوانی مطلب لفظ تعصب هم کسته از منی عصبیت هی گرفته شده. عصبیت مطلبش است که یک د انگلیش که مو بگی مطلب سوشل سالیداریتی مطلب خوب ورد برایش کسته یا مو گری تر بگی مطلب یک گو تر تصور یا گو تر ایدیا که در ترویزو کسته مردمه یک اندیویژوال خود خور حصه یک گروه خیال یا یک مردمه که در گیری است اونا کسته خود خور حصه یک گروه خیال، حصه یک قبیله خیال نه، حصه یک قوم خیال منه، حصه یک مذهب کسته خیال منه، حصه یک سیویلایزیشن خیال نه. اینیر کسته مو بیسیکلی کسته عصبیت مگی. خب بس د جایزی که مطلب بگه چیزا کسته
چطور که است قوما جور شده نرمالی که بود چیزا بود داینستیز که موگبی داینستیز رو که است میزنه که مطلب سلسله شاه که بوده مطلب یک خاندان بابی شاه بوده بچه‌ش شاه شده باز مثلا نوسیش یک سلسله خاندان بوده باز دیگه خاندان که است میاده ور چپا میکرده باز دیگه سلسله شروع شده نرمالی قوم ها که است در نامی همون سلسله بادشاه ها که است شناخته که است شده نور که مو داینستی که است میگه انگلیسی باز ای که چیزا که است ابن خلدون که ما دجایزی که برای بادشاه ها بوره اقوام رزو تو کنه یک است مگه اقوام بنیاد که جور میشه قوم ها گروه ها که دو قوم بنیاد که جور میشه قبیله بنیاد او در بنیاد یکو عصبیت است باز هر چقدر که یک عصبیه استرانگ باشه هر چقدر که یک عصبیه پاورفول باشه پاپولیشنی که گروه از مردم که ریکگنایز نه امو قصد کسته چیزی زو کسته کلانتر میشه دویم اهم گپ که مطلب چرا اهمیت داره ابن خلدون کانسپت عصبیت در میومیت نگری کنه دیسگری کنه قچی لیکن از تمام امپورتنت چیز که منی زو میشه یه مگه عصبیت د عنوان یک سایکل موره یعنی مطلب د تاریخ را د جایزی که بوگه که مطلب فلانی بادشاه تر کمزوری کردی تر شد چپا شد در جایزو کسته و اکسپلین که منه که مطلب یک تهذیب چطور جور میشه یک تهذیب رو مگه آغاز شکسته عصبیت چه بسیار سترانگه باز یک دفعه که یک سلسله بادشاه ها یا مطلب یک سلسله تهذیب که شروع میشه مطلب اونا ترقی مونه فلورش نه اکسپیند نه مطلب پهلاو میشن مطلب در وروج که میرسن بازی که است معصبیت از نه شناخت گروهی از نه استیستی که است پایه هایش سست میشه و در پریفری مطلب در کنجکای از او چیزا که است یک نو عصبیت که است یک نو گروهی ایده که است دیولپ میشه باز اونا که است قد طاقتوره که مطلب دیگر ریپلیس منه یعنی مطلب د عنوان یک سایکل باز اونا پس ترو سایکل میشه که اونا اول کی ریزه که است عصبیت چه استرانگ گروهی شناخت چه مضبوط استن لیکن اونا متر که کلان میشن در عروج هم میرسن و زمو عصبیت چست استه کمزور میشن و زگو عصبیت دیگه مایه و زینار کست ریپلیس من خلاصه د عنوان یک سایکل کسته به هر حال مو د ذکر ندر که مطلب کانسپت چیزا اصل اهم گبینجی است مو میتد مطلب تو که تاریخ را تو د تروی تاریخ د عنوان یک پروسس تو منگرنی بس برای یک متدولوژی دیولپمنت که مطلب پروسس تو شتور تو کنی بس تروی ازو کست تو هیستری اقوام تو منی هیستری قبایل را تو منی هیستری تهذیبار که تو منی این نگاهی د تهذیب که است او که است یک چیزا که است یک مدرن کانسپت بوده حال مثلا موگبی ساینس را که میزنی ساینس هم میترست ساینس ایت نیست که مثلا یک مجموعه ایدیاز باشه مجموعه چیزا فرمولاز باشه نه ساینس بیسیکلی یک متدولوژی است یک پروسس است که د تروی زو که است ابزرویشن است یا مطلب هایپوتزیس است چیز است او د تروی زو تیر شده اگر از منی پوره کسوٹیای شي از منی پوره اعمال شي مطلب پوره استاندارد شي میټ کټ بزرگ کسته حصے نالج کسته جوړ مشه منی باډي ساينټیفیک نالج کسته شامل مشه خلاصه یک پروسس است حساب مثل یک ماشین ور یک طرف مطلب ډیټا ما از دیگه طرف شي کسته نالج کسته پروډوس مشه امی تر هیستری کسته مثل چیزا ور یک متدولوژیکل چیزا طریقه که داشته ور کسته اول ابن خلدون که است رمزو خاطر که است برایش اهمیت است خب ما میخوایم که شما می دو چیز را در ذهن باشه یک مطلب کانسپت من کانسپت که داشت تو کانسپت عصبیه بود یا مطلب من گروهی شناخت که بود و دویمش که است این بود که مطلب تاریخ را که است در عنوان یک پروسس که است وش میکرد و ایر تو میکرد که مطلب امی عصبیه که است در عنوان یک سایکل موره که مطلب تهذیب چطور که است شروع میشه چطور در عروج میرسه و او که است چطور میمره می دو چیز که است شما درباره ابن خلدون ده چون باشه باز ما مورم که است کم درباره تیمور لنگ که است باز مو گپ میزنی باز از بعد مو درباره میتینگ گپ میزنی و مو میگی که مطلب اینا منی خو کی کنورسیشن کد اینا که است درباره چیز گپ زد و ازو که است مو درباره زو دور که است چطور خبر میشه خلاصه مطلب از تر کنورسیشن و کوشش نی که ذهنیت از نار بخنی و ماحول از نار که است کم کامنتری از خاطر کنی کم اینترپریټیشن از خاطر کنی خب اینال که است ما مایم درباره تیمور لنگ که است ما ایمیل پر که ما روی شما که است نشون میدم درباره اسکرین که است مطلب شما ببینید در عنوان تیمورید امپایر که است نشان داده خلاصه تیمور که است در او ایریا که پیدا شده دیالی مو مدرن ازبکستان است موجوده ازبکستان که است یو ایریا که مطلب یک امی دریا کی منیش که مور امی آمو دریا که است
ما بین زی قد ارال سی کسته امی یک ایریا کسته ورکسته وادی فرغانه مگه یک سرسبزترین علاقه زو ایریا است وادی فرغانه کسته از قدیم زمان بسیار پاپولر بوده حساب کنه که مرکزی تهذیبای فارس کسته یک بنیاد چی کسته بله مزی چیزا بوده گردی دریای چیزا بوده آمو دریا بوده منیزی کسته امو سیولاز امو چیزا کسته خوارزم کسته از تمام کلان چیزا که بدرمش یک دینستیک که مو درو گبشمیزنی سلسله شاه کسته خوارم شاهیا کسته اینجی کسته بسیار مطلب پاپولر است دیگه او از خاطر زم پاپولر که چنگیز خانم جنگ دور مطلب نا اوورتیک کردن دویم گبی است که مطلب یہ ایریا کافی رایولری شد مطلب کافی جنگ و جدل در مابین ترکا و فارسا شد که به هر حال از لحاظ تاریخی که هم از لحاظ ثقافتی و علمی هم که از لحاظ برای زبان فارسی هم که برای تاریخ اسلامی هم که بسیار اهم جگهی ایریا منده خو خلاصه به هر حال ای که اینجی پیدا شد تیمورلنگ که دیگه او زمان که اینجی چیزا بوده حکومت مغولا کسته بوده البته مغولا کسته حکومت چایشی تقسیم شده متر که مو خبری حکومت چنگیز خان کسته که در نوسایش که میرسه اونا کسته منی مختلف الخانت اونا کسته دیواید میشه اونایی که در طرف شمالی کیسپینسی یا دریای خزر که بوده اونا کسته مو گولدن هورد مگه کسته دیگه بس چختای خانت کسته دبلی چیزا بوده باز منی پرشیا کسته زیادتر کسته الخانت بوده باز اون دمنی انډیا کسته سلطنت دهلی بوده خو خلاصه مطلب اینا کسته منی کسته مختلف تقسیم مشده وقتی که تیمور دمنی زیر که مایه مسئله تیمور کسته ما موگه که میخوایم اینجا بگومو کسته تیمور منی دو دنیا کسته تقسیم شده دست خاطر دزی ایریا که مطلب والخانیت که بوده یا مطلب مغولا که بودن ایریا کسته اونا کمزور شده بوده و در مقابل ازنا کسته دیگه حکومتا کسته میواده در خاص طور پر منی ایران کسته مختلف گروپا بوده که اونا کسته بغاوت مکدن جنگ مکدن اگر شما دوباره بغاوت سربداران کسته خبر باشین مطلب کافی پاپولر معنی میخوایم روز کسته و ټاپیک را کسته در اینجا کسته ذکر کردن به هر حال وقتی که تیمور که اینجا مایه ای کسته ایریا که بوده اینجا مغلا نه صرف حکومتاش تقسیم شده ده بغاوتا کسته درو چلیده ای ایریا اکثر مردمان مسلمان بوده باز لیجیتیمیسی که مو شده او زمان که مطلب حکومت که مطلب گو کس که بلی حکومت ماده که میخواسته خود لیجیتیمایز کنه دزی دور کسته اونچ کسته دو سورس بوده یکی سورس بوده که مطلب تو گوتی ما کسته چیزاستم بلد لاین از ما کسته یا مطلب ما از نسلی چنگیز خان استم و ما کسته زیازو خاطر که ما چرکی وارثی چنگیز خان استم پس ما وارثی ازی زمینای که مطلب قبضه کده زمینای وارث ازی ملکا استم ما دزو بنیاد کسته تو کلیم کنی بلی تخت کسته و حکومت خور کسته لیجیتیمایز کنی دیگه طریقه بوده که مطلب تو خود خورا ریلیشن خورا کسته قد حضرت محمد کسته بردی مطلب مفتی سلسله از ما در قریش استم تر که عباسیه کسته مکد که خود خور مطلب در نسل حضرت محمد بگری باز از اونچ کسته تو لیجیتیمیسی بگری که مطلب تو ما کسته وارثی حضرت محمد استم از خاطر کسته ما کسته چیزایم باز مطلب عباسی خلفا هم کسته دمزو بنیاد کسته لیجیتیمیسی می گرفته فاطمید خلفا که بوده در اونچ کسته اونا هم کسته دمزو بنیاد می گرفته خلاصه گب کسته اگر شما مطلب منی نقشه تو کنین در نورت ایریا که مطلب تیمور قبضه کرده مطلب خود تقریبا 70 سال زده مطلب 70 سال پورا عمر شسته ایتر تصورم شه که از ریزگی خی کرده کوشش کرده مطلب از پیدایش خو نکده البته از ریزگی کسته مطلب کوشش میکرده که خود خورا دبله ایمیج چنگیز خان کنه مطلب تیمور کوشش میکرده که دویمنه چنگیز خان شد به هر حال قبل از مو مقصد از ما بود که مطلب د زو دور که تیمور د دنیا مای د زو دنیا کی تیمور د دنیا مای و کلان مشه یک استمنی دو دنیا کست تقسیم بده یک لیجیتیمیسی از منی اسلام می ماده بزی چرکی ایریا کی میخواسته حکومت کنه علاقه مسلمانان بود از خاطر کست و مذهب رول ش اگنور نمیتونست از دیگه طرف بریزی که خود لیجیتیمایز کنه باید کست و کست بلد لاین خور قد مغلام کده بزمزو خاطر نام تیمور کست بسیار اهم است این شما در نظر بگیرید نام چنگیز خانم کست نامش تیموجین بوده
کستا دمنی مغول کستا آینگر هم گچر که بابی چنگیز خان کستا آینگر بودم خاطر کستا نام چیزا کستا تموجی نشتا مشه بزمو تیمو کستا قد تیمو منی نام تیمورم شامل است تیمورم کستا مزون جناب بهر میگرم تب معنیش است فولاد یعنی د نام خم کستا کوشش میکنه نام ازی کستا قد نامی چنگیز خان باشه از یک طرف ازی لیاس کستا خود لیجیتیمایز نه بازی کستا مگما کستا از طرفی بابا کستا ما د چیزایم تعلق از ما کستا قد نسل چنگیز خان است لیکن علاوه زو بخوای که لیجیتیمیسی کنه قد یک دنه خاتو ارسینه که او خاتو کستا مغولی بوده مطلب از نسل مغولا بوده از خانه مغولا کستا که دایری بلخ کستا میششته به هر حال کوشش کرده مطلب اردو طرف خود پروف کنه استروی نام خام بزی تر مطلب که کلیم کنه که از طرف بابیخ کستا ما منگولیان استم مغول استم و رشته از ما کستا در چنگیز خان میرسه از دیگر طرف کستا و کستا ارسینه کوشش نه که مطلب دامادی چیزم جوشن دامادی مغولام جوشن د فارسی که مولفظ در شاه داماد کستا و گپشیر موگه و همزو خاطر کستا خود لقب خورم کستا اشتد که مگود ما کستا دامادی مغولا هستم به هر حال مطلب کوشش میکرد که باند خور مضبوط کنه و دیگه گپ است که تیمور اگر چه خود کستا مسلمان بود او کستا دبلی چیزا ملامت مزید که مطلب خود خور ثابت کنه لیجیتیمیسی بگیره بلی قانونی مغولا کی د نام یاسا است مطلب ما اینجی ویکیپیدیا چیزی شرکستا اردم سورس ما ویکیپیدیا استعمال منم یاسا مطلب از خاطر ویکیپیدیا خوب مطلب لیستی قانونا را داده که مغولا کستا دشتن د نام یاسا کستا این کستا تقریبا مو که توخ کنی 32 بلکه 32 آرتیکل زیزو قانونا را کستا شقای قانونا را منیزی کستا شامل کده بسیار زیاد انترستید هستم و میتونه یک موضوع تاپیک از ما یک روز دیگه باشه لیکن ما صرف کستا این قض میخوایم بگم که مطابق مغولا کستا مغولا که مردمان را اجازت میداده که اونا کستا مطابق مذهب خو که بوره چیزا کنه عمل کنه مطلب اگر کریسچن بوده کریسچن دشکار نداشته هندو کریسچن باشی تو مسلمان میخوای باشی شیعه میخوای باشی سنی میخوای باشی اسماعیلی میخوای باشی به هر حال هر مذهب یا شامان میخوای باشی بودیست باشی به هر حال هر مذهب کی هر عقیده کی تو داره یا هر مطلب ایتنیک والا کلچر کی تو داره مطلب قبایلی والا رسم رواج داره یا هر زبان کی داره اونا دستکار نداشت مطلب د معامله ثقافتی و مذهبی چیزای مردمار کسته آزادی میش د زی شرط که مردمان کسته قانون یاسا را فالو کنه دینی مطلب مغولا اولنا قوم بود که اونا نیشن اف لاز بودن کسته یعنی د دیگه زبان کسته ما گبی عصبیت کسته ما مزنم گبی زی که مطلب سیویلایزیشن چطور پیدا میشه چطور پیدا میشه همین گبی ابن خلدون را چرکه مزنی او چیز که مطلب مغولا را چیزا کده مطلب اگر شما دوباره مغولا کسته خبر باشین دور چنگیز خان که مطلب پیدا شد کسته مغولا یک بلوک ریز قبیله کسته منی خو چیزا بودن بعض قبایل کسته در صورت کنفدریسی کسته منی هم کد یعنی قبایله کسته منی خو اتحاد کدد بس قبایل کسته منیخ کسته جنگ و جدل میکردن بس چرکی قبایل منیخ جنگ و جدل میکردن کمزور میکردن اکثر از نا کسته زیر انفلوئنسی چاینا بودن یعنی مطلب نا کسته از یک لحاظ کسته زیر دستی چاینا بودن بس علاوه از نا که نا قد چاینا جنگ منیخ جنگ کردن قد چاینا از کسته و قد ریدم کد جنگ کردن چرکی چند قبیلهش زیر دستی بوده چند قبیله دیگهش قبول نمیکردن بس متر اینا قد تاتار جنگ کرده طرف شمالی نا قد قبیله تاتار جنگ کرده بس قد طرفی چیزا کسته طرف مغرب خو کسته اینا قد ترک قبایلم کسته اینا منیخ کسته جنگ کرده بس قد فارسا کسته جنگ کرده خلاصه گرد برچی هر چی قص کی اقوام بدن نه صرف اینا منیخ جنگ کرده بلکه اونا قد دیگه اقوامم جنگ منه لیکن وقتی که مطلب چنگیز خان کسته کامیاب شد ما هیستری رو ما تو بنم چرا که ما میخوایم هیستری منگول رو ما بگم ما خالی میخوایم بگم که مغولا رو چیز متحد کرد مغولا رو او چیز که متحد کرد وقتی که چنگیز خان اینا رو که یک جای کی کرد یک کسته قانون نسخو ترکی شامل کرد قانون از نام بیسیکلی سیکریت بوده که یعنی چیز مطلب مغولا کسته بسیار سیکریتیو مردم بودن خاص طور پر حکمرانایش کسته از مطلب یک پاور از نام بودن مطلب از لحاظ کسته کمزوری هم بودن تاریخ از ناکس از قوانین که نام گفتن زیادتر زبانی بوده
دیگه قوانین هم که مطلب امروز ولی چیزا که میگن بلیو که بریا میگن ای از سورسای فارسی عربی کورین از زبانای که مردم کس لکای جمعشته یعنی سیکنड هند انفارمیشن است فرست انچر که مولا کس که لکای کدام که مطلب هم کانستیتیوشن که لکایم کدام یاسار که لکایم نه خب ما یک بریک میکنم یک امپورتنت گل دیگه میگم که مطلب برایش شاید اینترستینگ باشه مدرن کانستیتیوشن ترکی رم که است اینا که است دنام یاسا یاد میشه که است انا یاسا اور مگر انا مطلب مادر یاسا که است مطلب قانون یا کانستیتیوشن که است یعنی مادر لا یا مطلب قانونی مادری که است کانستیتیوشن مدرن ترکی این می است خب واپس مای دبل یاسا که است او چیز بود که مطلب مغولار که است جایکی کت او که است قانون بود یک سریز قانون که اونا که جور کردند به زمو طریقه است ملیتری خور که استرکچرش که جور کردند شما خبرین که مطلب در صورت ادعا بوده در صورت صد بوده در صورت هزار بوده در صورت 10,000 بوده و یک است بسیار اینترستینگ از خاطر ازی است که چرا که بعض قبایل بوده اونا که است کافی ریزه بوده بعض قبایل هم که ما گفتم در صورت کانفدرنسی که است بوده بعضی یک است از خاطر قبایل از خاطر زو یک است مضبوط منمی نظام که اینا آرمی جوړنه چرکی ورزه رز قبیله بده دا نفر کسته د میتن است 100 نفر بعض قبایل د میتن است بعضی هزار د میتن است بعضی نار کسته فول د کم تایم میتن است فول د جلدی یک آرمی ریس کنه مطلب یک آرمی کسته تشکیل بده یک فوج کسته تشکیل بده و نار کسته منظم کنه یک اینمی که مطلب یک نظام که او مطلب جور کردد که مطلب فول منیزو کسته تمام قبایل کسته منیش کسته آدم میداد اونا کسته حصه آرمیش جور میشد یعنی حصه پرایت جور میشد حصه کانکر جور میشد د منیزو پروسس کسته شامل میکرد منی پروسس قوم سازی کسته و دیگه کسته قانون داشتن و بلیزو قانون کسته بسیار کسته د سختی عمل دیگه اقوام رم که مطلب اینا که مرفتن که جنگ کده دیگه قومارم که اینا که میگرفتن هر کس که قانون شر قبول میکرد هر کس که اینا قبول میکرد قانون شر قبول میکرد بازو کسته حصه زو مردم جور میشدم زو خاطر مومن گرنه که کلان حصه مغول آرمی کسته ترکا بوده باز عربا بوده ایندیانز بوده د منیزو کسته تارتارز بوده امو تارتارز کزنا جنگ د ویسی زنا جور میشه ترکای سی آرمیش جور میشه عربای سی آرمیش جور میشه ایندیانز میشه چاینیز میشه ایسی آرمیش کسته دیگه اینا مطلب اگر شما د منیزی چیزیش ابن خلدون که وقتا مطلب ذکر زیرمونه مطلب یعنی سورس شي مطلب خوب آرتیکل مطلب یعنی شما میتونین بون دوارش بخوان the scholars in Sultan a translation of historic encounter between ابن خلدون and تیمور کسته مطلب منی از ذکر نه که مطلب وقتی که آرمی زنا که میمادن منی دره که مطلب اینا خیمه خور میزدن یا مطلب منی وادی که خیمه میزدن جگه کم شده کسته ای مطلب سایز شی قسکلان ده قسکتا آرمی خودی مغولا بیسیکلی نداشتن اینا کسته دیگه اقوام کسته منی شامل بوده بزم واپس دبلی گپ خمایم خلاصه میگم عصبیت کی بوده یا مطلب او چیز که مغولار یک قوم جور کده او کسته مذهب نبوده او کسته مطلب یک قبایلی رسم و رواج نبوده او زبان نبوده چرا که مغولا کسته وقتی که د منی علاقه دیگه که ما اینا کسته مثلا منی علاقه ترکا که ما او ترکیک جور میشم یالم کسته گلو قبایلی مغولا کسته بیسیکلی ترک جور شده چرا که اونا کسته اداپت کردن و خاص طور پر منی علاقه سنکیان که ما علاقه کاشغر چیز علاقه کاشغر که ما اینا کسته رایتینگی چیزارمونه ای غورار کسته اداپت مونه استایلی رایتینگ از نار کسته اونا کسته اداپت مونه بزونه مطلب منی ایران که ما اینا کسته زبانی فارسی رو کسته اداپت مونه بز رایتینگ از نار اداپت مونه به هر حال مولا کسته اگر مو بگی زبان بنیادی قوم از نار جور کد اتحاد از نار جور کد صحیح نیه مذهب بنیاد نار جور کد اون کسته صحیح نیه است اگر مو بگی کسته یک خاص کلچر کد یم کسته نیه است او چیز که مطلب مغولار یک قوم جور کد او کسته لاز بود و مو لاز کسته اونار لاو کد که دیگه قومم کسته حصه از نا جور شنه ترکای سیز نا جور شنه تارتاری سیز نا جور شنه تاجیکای کسته ایرانیا مطلب او زمان هر چقدر که قبایل که هر چقدر مردم که اینا هیچ چیزی میگرفت اونا کسته ایزیلی حصهش جور میشد چرا که اونا مذهب خور
نگاه میکرد، زبان رو نگاه میکرد، کلچر رو نگاه میکرد، لیکن مجبور بود که باید که اونا قانون ازنار که اینا که اداپت کنه. مطلب این دیاد چون باشه وقتی که ما دوباره ملاقاتی تیمور قد ابن خلدون قبل مزنی این پروسس مطلب دیاد چون باشه که بسیار یک اهم دیسکشن است چرا که ابن خلدون اینجی کمپیر نه عرباره قد ترکا که و ریزنینگش که است دمنی زومگه. خب مطلب ابن خلدون از خودی مطلب یک ریزنینگ داشت، لیکن به هر حال خب ما گفتم که مطلب ابن خلدون مطلب اینجی یک مطلب منی دو دنیا که است تقسیم بود. یک سورس لیجیتیمیسیش که است از بنی مغولان مات بازی که است نه صرف نام خوره د چیزایش بس کلیم که دست طرف بابی خو که مطلب او که است منگولین بلکه قد یک منگولین خاتو که است او که است عرسی کت که مطلب از بنی حساب کنو که نوبل زی مغولا بودن. به هر حال از دیگر طرف کس بز یاسا لار کس تو کس فالو مکت چیزا کس دمنی علاقه کی قبضه مکت یا دبری حکومت کی استعمال مکت. دیگر طرف کس چرکی فوج ازی کس کی مرافتن و ایریار کی قبضه مکدن کلان سی از نام مسلمانا و دو او ټریټوریر کی مګرته زمینار کی نام کرته او ایریار کی نام قبضه مکد یا مردمار کی نام کده و نام کس مسلمان. از خاطر مجبور بده کی یک سورس لیجیتیمیسی اسلامی کس بلی خپل امزو خاطر کس چند نام بری خشته که مطلب اینترستینگ است. یکی است که اون کما صاحب قران استم یعنی مطلب یک افسانه کس بلیش میشه خبر باشین که تیمور خودور صاحب قران گفته. خود صاحب قران چیز است مطلب فال ایتر موږ صاحب قران تر ادمار موږ کی مطلب وخت کی اونا پیدا مشه مطلب دودنه پلانیت کسته یا دودنه سیاره اونا قد دی خو ملاو مشه بس مطلب مطابق نجومیای او زمان که مطلب کانسپت داشتن که اگر وقتی که دودنه سیاره که منی ملاو شه د زو ټیم کې گو بچه کې پیدا مشه مطلب او کسته گو کلان آدم جوړ مشه گو کلان چیز جوړ مشه بس دوباره تیمورم کسته امیر بود که مطلب صاحب قران بود او زمان کې بود مطلب زحل و مشتری مطلب دودنه سیاره کس اونا منی ملاو شه بس مطلب نشانی زو بوده که مطلب یک ودن کلان فاتح جوړ مشه یک ودن کلان کانکرر جوړ مشه. خب یا خو قد نام اس خود تو صاحب قران مگوت مطلب یک افسانه جوړ کرد که مردمار بگتو کوئی مطلب ای که ما مطلب که بادشاہ جوړ شدم سورس لیجیتیمیسی از ما از طرف خدا مطلب آسمانم کسته یا خدا یا مطلب چیزان کسته اونا کسته اصل ما بزرگ پیدا هی شدم مطلب یک کٹا آدم ما پیدایشی هی که مطلب یک آدم بودم که دستینی داشتم مطلب که چیز دستینی بودم که مطلب ما گودن کٹا کانکرر جوړ شنو یا فاتح جوړ شنو. به هر حال و دویم کسته نام بس خود سیف الاسلام مگفت یعنی مطلب ما کسته شمشیر اسلام استم باز خلاف کریسچنز کسته جنگ کرد و در شمال ایران کسته مطلب منی دربار ازی کسته مطلب مختلف علما ده و خاص طور پر علمای شافعی حنبلی و مالکی کسته مطلب بوده خود کسته قد اهل بیت مطلب گفتم شه که مطلب کافی خوش داشته چیزر کسته. لیکن اسماعیلیایی که در نورتی ایران بوده در مازندران ایران کسته که بوده در تای دریای خزر یا در تای کسپین سی این مردم کسته مطلب اون از خود خوب اونجا دیفنس سیستم از نه خوب مضبوط بودن و چیزا بودن. بس بتا خیال که علمایی که منی دربار ازو بوده مطلب کم پریس منه که مطلب اینا اسماعیلیا کسته اسلام را کسته در خطر نالان که مغولا کسته کافی لیبرال بوده در مقابل مذهب لیکن چرک علما کلو چیزانه بزو از خاطر لیجیتیمیسی خو بزو اسماعیلیایی که در نورت بوده و کسته تیمور کسته کم ټپ مونه خلاصه کسته دیهاتا ازنار خراب مونه مطلب آبادی ازنه یا قلعه ازنه که بوده اونار کسته بلیش خراب مونه عمله مونه. به هر حال از لحاظ قتل عام ولایش گب نمیزنی چرکو موز کست از منی تاپی خو برو بدرم شی خالی من قز ذکر کافیه که مطلب دمنی امی قز کانکر که کده تیمور که رفته بود او کست تقریبا 5% پاپولیشن دنیا کو زمان بدور کشتد یعنی مطلب تقریبا نام گه 17 میلیون مطلب اندازه دیگه تاریخی کس و قصدن تر مطلب تقریبا دوران ازی کانکویست خو که مونه تقریبا 17 میلیون آدم کست کشتم شه یعنی مطلب او کسته تقریبا 5% آبادی از دور کسته بود. خب مطلب اکثر جایار که مطلب که زده از خاطر زده که مطلب مو یاسا لار کسته اونا فالو نام کده مطلب منی یاسا لا بیل که ما بگم مطلب تا که مردم ابو فهمید که مطلب اینا تشنه خون نبوده لیکن قانون از نه یکتر قانون بوده که
مطلب اگر هر کس که قانون میدم که باید کس در سختترین چیزا کس منیزو کس پنش کنه. خب ما میخوایم کس مو قانون رو کس برایشون پیدا کنم که چرا کس چیزا کنه. خب اینی مطلب نمبر 5 کس ما میخوانم مگه it's forbidden to make peace with a monarch, a prince or a people. خب مطلب کس مطلب قانون از نام یاسا قانون از نا کس مطلب منع کرده بوده یا حساب کنو که حرام میدانست اگر مو ترمینالوجی اسلامی رو مطلب یہ حرام بوده که تو صلح کنی قد گودن بادشاه قد گودن شهزاده یا قد مردم قد زو مردم who has not submitted مطلب کستا to the کجا رسیدم ما کستا سپیشز مکم میشه ده بخشش باشین کستا مطلب اونا کستا سبمیت نمونه یعنی مطلب او هر او بادشاه هر او شهزاده هر او مردم اونایی که قد چیزاره مطلب حکمرانی مغولار که قبول نم کده قد از ناکسته صلح حرام بوده مطابق قانونی یاسا کسته بس امزو خاطر هر مردمی که اونا بغاوت مکده بس اینا کسته سختترین پنش میده ده منیزو کسته شاید انترستید مطلب ما بخوایم اونا رو بگم که اونا که مردمای انترستید استه زرنج شاید شنده باشین نامشی مطلب ریسنتلی که مطلب چیزا کسته یک کلیش شد سر زو بارڈر کسته زیادتر کسته بلوچ نشین علاقه استه زرنج بارڈر ایران و افغانستان استه زرنج را کسته بالکل اینا کسته تبانه چرک مردمایش تیمور تبانه بالکل چرک مردمایش بغاوت دیگه شهر که مطلب سختترین سزا میده که مردمایش کسته بالکل میگفته تا 100 سال بلیش آبادی نمشو شهر هرات استه چرکی هراتیا کسته کمونیش با لیکن یک بلوک شهرهای ایران استه که مطلب مردمایش سبمیت منه بالکل اونار کسته کار نمیده دمانی چیزیشی لیکن بعض شهرها استه که اونا که بغاوت منه بزور تقریبا دیگه آبادیه شهر تقریبا میتاو منه. به هر حال ایتا نبوده که مطلب اونا تشنه خون بوده یا مطلب اونا وحشی بوده بلکه اونا از خود قانون داشته مطابق قانون ازو بوده که قانون شی مطابق شی پنشمنت شی سزاهایش بسیار سخت بوده. بس وقتی که اینا سزا میداده اگر گو اندیویژوال مطلب خلاف قانون میکده اندیویژوال سزا هم شده لیکن اگر وقتی گو مردم میکده بزو مردم رو پورا مردم رو کسته سزا میده. به هر حال اونا از خود یک سیره چیزی قانون داشته که بلیزو کسته عمل میکده. خب تا اینجا کسته برای در نظر از ما کسته کافی ما درباره ابن خلدون گفتم که مطلب چرا اهم است و کسته چرا ورمو بابه مادرن هیستری میگی بابه مادرن سوشیالوجی میگی. بس ما کسته کم درباره تیمورم گفتم که چطور دیکو تر دنیا مشست که مطلب مجبور بود لجیتیمیسی خور کسته زاردو طرف بگیره چرا که فوج چی کسته کلانیزاد و چطور عصبیت کی بود کانسپت عصبیت چطور مغولار کسته یک قوم جور کدد و چطور کسته اونا ولی قانون خود سختی عمل میکردن که مطلب کس قانون چه خلاف ورزی میکرد چای که یک اندیویدوال بوده یا چای که یک مردم بوده اونا کسته چطور کسته اونا را سزا کسته میداده. به هر حال اینال کسته مموری چرا که یک بیکگراند داشت یک بیسیک انفارمیشن داشت اینال کسته مموری دوباره دیسکشن از نکسته دیسکشن از نکسته خود ابن خلدون ذکر شرکده دیسکشن کسته ایتر میشه شما مطلب میتونین خود چیر بخوانین مطلب ما خود مکسته کتا کتا گواهی کسته اینجا مگم اینی آرتیکل یک خوب آرتیکل اینجاسته باز یک دنه دیگه کسته The Man Who Met Tamerlane اینیم کسته خوب استه مطلب دو دنه بلاگ والا کسته آرتیکل لیکن مطلب کم کریدیبل استه چرا که دایرکت ترانسلیشنی مو بیسیک بایوگرافی کی مطلب خودی چیزا کده خودی ابن خلدون لکای کده هم خاطر سورسز واسته. خب ما گپ شیر مگم مطلب منیزی که ایتر بوده که ابن خلدون خود چی کسته از مغرب بوده مغرب مو او ایریه چیزا رو موگی مطلب عربا کسته او ایریه افریقا رو موگه یک مطلب مصر چرکی از خود یک مشهور ملک بوده از خاطر ورکسته جدا حساب منه لیکن علاوه مصر کی گرد برد مصر کی عربی ملکا است د نوردن شاخی افریقا کسته د شمالی شاخی افریقا کسته او شامل الجزایر مراکش و تونسیه کسته اینی سی ملک کسته اینا کسته مغرب مگه چیزا که بوده ابن خلدون که بوده او از مغرب بوده مطلب تر بارڈرانه بوده دیگه زمان کسته مطلب عرصه ملکار کسته تحت یک حکومت کسته بوده
بزمزو خاطر کست اور کست این جنرال کست مغرب گفتن خود ازی کست از مغرب بوده بزی کست د مصر مایه اونجی کست مالکی کست قاضی مشده اونجا وان کست حکومتای مملوک بوده د مصر کست بز از مصر کست مایه که بوره حج کنه برای زیارت کست بز از رو را که د دمشق مایه و زمان که د دمشق مایه و زمان کست تیمورلنگ هم کست چیزا کده بوده معاصره کده دمشق کست میخواسته چیزا کنه میخواسته کست او را قبضه کنه به هر حال مطلب گو بادشاهی مملوک هم خزنه بوده که میخواسته قطع مورلنگ جنگ کنه لیکن د خود مصر کست بغاوت میشه بزو کست واپس طرف مصر موره خلاصه وقتی که چیزا د دمشق میرسه ابن خلدون د دمشق بوده تیمورلنگ کست بیرو کست محاصره کده بوده دمشق کست بزو تیمورلنگ کست پرامیس منه مردمای وعده منه مردمای چیزر کست دمشق ره که اگر شما تسلیم شنین ما کست شما را کست تمامی شما رو مو بخشم مطلب شما را کست کار ندارم منی شما کست شما را گو قسم عذاب نمونم بز دیگه اونچه کست مردم علمای مصر کلانایشی علمای دمشق بخشش باشه اونا کست د جامعه مسجد دمشق کست اونای جای که میشه دیسکشن منه بس ابن خلدون مطلب دیساید نکه مطلب کست بور قطع مورلنگ کست ملاوشن بس چر کی اونا توال دیساید نکده ده که مطلب شار سرندر منه تسلیم منه از خاطر کست از بلی دیوال دمشق کست زمانی یک دن باسکت اندخته زیر رسیتانه بس اونچه کست که مور و گو جنرالی چیزا کست تیمورلنگ کد زوم بلاو میشه خود اینترودوس نم زیر کست پیش تیمور مبره به هر حال دربار تیمور کست اونجی آش میگم دیگه مطلب آش تایپ خوراک بوده در نظر از ما کست آشی است ما که قص خاندم دون دازی از ما اینا آش کست صرف منه نه صرف کست با چیزای خوره کست فوجیای خوره بزیرم کست آشافر نه بس دزی دوران کست این آلمانی نه دیسکشن نه خلاصه ما حالات چیز زیاد اینترستد نیم ما ټاپک شکست من اینترستد نه خو مینا منه که دیسکس منه تیمور از ابن خلدون دو چیز کسته پرسان منه نه اول نه چیز کسته که مطلب خود ابن خلدون ریکارد کرده دیسکشن شاید لنگتی بوده مطلب دو چیز زیاد مقال کرده اول چیز که بودم گفته تو از کجا آمده بس یعنی مطلب شما ذهنیتی بادشاهای مغولار کسته شما مفاین که اونا کسته چیزم کده چرکی مغولا که بوده اونا کسته اسکالرز ره مطلب اونایی که عالم بوده چای که علمای دین بوده چای که مطلب منی ساینس بودن چای که مطلب هر رنگ عالم که بوده عالم رکست ټیکس نام کده یک نام کشتن دیگه ټیکس نام کده دیگه آرتیزنز باشه مطلب آرتیست که باشه کارگر هنرمند که موشر مگی اونا رکستم نام کشته دیگه کسته چیزر کسته منگ که باشه مطلب گودن صوفی موفی خلاصه او تر آدمایی که تعلوشی قد مذهب بده قد ساینس بده قد هنر بده اینار کسته اونا زیادتر کسته کوشش میکده که نقشه چر وزنال مو ریزنینگ شو مفهمی اینال کسته موزی ذهنیتی تیمور مفهمی که وقتی که ابن خلدون ما الان که کسته چیزا کده ده معذره کده د دمشق ابن خلدون رو خزنه میشناخته وقتی که اونجا ما کست قاضی مالکی هستم بس از ایجیپت اومدم دوباره پرسانم منه که مطلب شما در ایجیپت چطور تریت کرده و بادشاه تو چیکار کرد بس تو چطور برای چیز اومده خلاصه گبا دیسکشن شده لیکن اون موضوع زمونه بهر حال بزم گفت شو خو تو اوریجن است از کجا مطلب تو د کجا پیدا شده کجا کټشته بزم گما از مغرب بزی چر کی دوباره مغرب کست زیاد خبر نبوده مغرب مطلب از تونسیا مراکش و الجزایر کست بس او کست دوباره از شعراش پرسان دوباره مردماش پرسان دوباره جغرافیاش پرسان یعنی تیمور کست اینترستد بوده که مطلب دوباره از نه خبرش نه مردمایشی جغرافیاشی چیزیش نه خبرش نه چرکی میخواسته برو علاقت فت کنه بدمزو خاطر مو فهمی که اونا کست چرا اسکالرز ره یا مطلب علما را کست اونا نمو کشته بلکه اونا را کسته خیالش میشته تکس نمو شده مطلب یا مطلب ریز نه یک اهمیت قائل بوده بس این حال کسته مو ریزرینگ شما بس از چیزا ابن خلدون میخواه که مطلب برای ازی کسته پورا مشرحی مغرب رو بگه مطلب دواره دریاهاشی شعرهاشی کوشی دشتی مدنیاتی خلاصه چرنگا خوراکا پیدا میشه مردماشی رسم و رواجی کلچر شی دوباره از نام گتو دوباره لکای کو ابن خلدون لکاینه یک اینی سکست من دیسکشن از نام شه کسته و اهم است دویم نه سی دیسکشن که موشه
باز ابن خلدون کسته درباره این کانسپت عصبیت کسته گپ میزنه. باز منی از کسته ابن خلدون کسته تیمورلنگ را کسته موگه که مطلب منی دنیا کسته از تمام دو دنه کلانترین قوم کسته دنیا کسته تبال منی تاریخ کسته پیدا شده. یکش کسته عربای بازو کسته ریزنینگ خو موگه ابن خلدون مطابق تصور خود خو موگه مگس خط اور بازو تیمورلنگ مگس شما خبرن که چرا کسته عربای قص کټه قوم جوړ شده قص پاپولس جوړ شده قص آبادی از نکسته زیاد شده وجیزو کسته اسلام مطلب عصبیت از نکسته مذهب است. یعنی پاپولیشن عربا بعد از حضرت محمد اچانک کسته چیزشت و ریزنینگ شما خبری چرا که یکلان ایسی عراق کسته ایسی عربا نبوده دمشق نبوده مطلب لیوانت که ما میگیم ایری سیریا لبنان چیزا کسته فلسطینی ایریر کسته اینا لیوانت مگه امی ایریا لیوانت کسته نبودن چرا که نازیر دست رومنز بوده و اینا کسته عرب نبوده یا مو ترکست مو مصر را کست مو میگیر بازم مو ترکست مو مغرب را کست مو میگیر دیگه ای ایریا چطور اینا عربا جشت وقت که اینا که مثلا مسلمان چر که عرب بدن وقت که اینا کست پرشیا را میگیره مطلب ایران را میگیره کلانی سی عرب عراق کست دوی صدره کسی عربی داره کسی فارس داره اکثر ایسی عراق کست فارس نشین بوده فارس بوده بس خو اسلام که ما مطلب خو غلبه میشه دیگه فارسا کست زیر میشه بازم زو خاطر کسته عربا کسته پهلاو میشه عراق کسته عربی جور میشه دمشق کسته چیز سیریا عربی جور میشه فلسطین و لبنان و مغرب کسته مصر الجزایر تونس و سودان و اینا کسته کلان حصے از نا کسته عربی میشه یعنی زبان از نا کسته زبان عربی ریډاپ نه مذهبی عربی ریډاپ نه اینا مطلب نسلن عرب نه اینا کسته اډاپټ کړه کلچری چیزر کسته اډاپټ کړه. بهرحال اینی عصبیت که ما مطلب اسلام د عنوان یک عصبیت د عنوان یک گروهی شناخت کسته یک کلان حصے دیگه مردمایی که عرب نبوده اونار کسته عرب جور منه وزی ابن خلدون مدامیر مگم خاطر کسته عربا چیز است وزی ابن خلدون مطلب اینجی ما ذکر زیر اینجا نمونه و البته دمنی کتاب خمونه او کسته عربارم کسته دوی سه تقسیمونه یک عربای تهذیب ساز و مردمایی که مثل عباسیه وری بوده امویه وری بوده عباسیه ولی که بوده اینا تهذیب ساز عربای فاطمیه که بوده اینا تهذیب ساز از خاطر ازی است که اونا کسته مطلب بنیادی داینستیز را کسته اشتن بنیادی خلافت را کسته اشتن یا بنیاد یک تهذیب اسلامی را کسته اشتن در مقابل ازو کسته بدوی عربای صحرانشین کوچی که اونا کسته مگدار جاری که نام میگره او کسته در روینز کسته تبدیل نه یعنی مطلب در خرابه کسته تبدیل نه یه لنگویجی چیز است ابن خلدون است. خب به هر حال او ڈسکشن نمونی مطلب یہ قصہ ایک مطلب کامن برز مومنی جو کوئی امپورٹنٹ گپ نہیں ہے لیکن مقابل ازو ایک امپورٹنٹ گپ دیا وہ مگا کہ علاوه زنا کستا او مردمی که زیاد پاپولیشن در زیاد آبادی در زیاد پهلاوست او مردمای ترک است. بس ابن خلدون مطلب ایکسپلینیشن ازو برای زوی ترسته که مگاز خاطر زید ترکا است الان که ترکا مذهب ندارن اسلام ریگو چیز کی نداره بعضی متر مو گفته که ترکا مطلب لنگویج هم کسته کافی چنج میشه کلچر هم کسته چنج میشه تر که مو گفته قط مغولای نام میکس میشن قط تاتاریا کسته میکس میشن قط فارسا کسته میکس میشن ادم مو ترکا داره که فارسی زبان اختیار کردم یا مدرن تو ترکا داره که اونا رشین لنگویج کسته اختیار کردن به هر حال او طرف ترکا است که درو چاینیز کسته درو جور میشه مثل غراب کسته مو درو گپ میزنی. خب به هر حال دیگه اینجی که او چیز که مطابق ابن خلدون او چیز که ترکا را موست پاپولس جور کده یعنی آبادی از نار کلان پیلاو جور کده کٹا قوم کسته جور کده او رایولری از نا قد فارسا هسته یعنی مطلب اینا کسته میشه قد د زبان ازرگی بگی که مغولا و ترکا من یک دیخ سیالداری داشتن جنگ و جدل کسته داشتن ایمی جنگ و جدل ایمی دشمنی ایمی سیالداری کسته یک گروهی شناخت کسته برای ترکا جور کده بود بس چرا که اونا خلاف فارس بس اونا به هر حال فارس شکست میده از خاطر ازی که فارسا کسته و کینگ که اونا گفته اونا رو خسرو میگفتن بس ابن خلدون خسرو غیب میشه از غول دیسپیر میشه چرا که عربا مای میکره مذهب ایرانی کسته مذهبی اسلام را کسته اډاوټ ونه لنگویج عربی را کسته اډاوټ ونه فارسی کسته کلانی سیش کسته عربی جوړ مشه
از دیگه طرف ترکا که است مای قبضه فیزیکلی حکومت نه در برای ایران که است سلسله حکومتایی که بعد از اسلام آمده اکثر از نکست ترکی و مغولی است دبل ایران و افغانستان کی حکومت کردن دبل سنترل ایشیا کی حکومت کردن حتی که دبل انډیا کی حکومت کردن. به هر حال از خاطر موږ که است ترکا شکست میده چیزر که است فارس عرب زو گبی سکندر اعظم را الکساندر که است گب شمیزنه باز چیزا که است اینا منی از خود که است دیسکشن درباره چیز که مطلب اونجا منی یک دیخ که است که چیزا منه دیسگریمنت که مونه درباره یک دنه بادشاه است که دمنه عراق است نبوکدنزر که است اورا ما بیل که مطلب مو چیزی زور اکچوال نام زور که است در انگلیش بگم که ما اگر پیدا کنم دمنه ایزی که است. خب به هر حال اینا که است منی از خود دیسکس نبزیر که است او دینوانی بادشاه که است موگه چیزا که است اور موگه یک منی وقتی که نام خسرو رو میگره الکساندر کی گپ شرمیزنه بزو که است نام زورم که است میگره اینج که است ما نام شوردم د انگلیسی اور که است موگه نبوکدنزر هم ترجمه گفتم چیزا که است لیکن چیزا قد زور دیسگرینه نامشی چیز است تیمور که است قد زور دیسگرینه موگه کی نبوکدنزر که است یک کینگ نبوده بلکه است او که است یک جنرال بوده مثل از ماوره که است چرکی مطلب خودی تیمور که است بچاندر خور که است بادشاه جور کرده لیکن او یک مطلب نام که بادشاه بوده لیکن اصل خودی مطلب هی لیکن د نام خود مکتمای دنه جنرال هم که د نام زی حکومت ما گبی لیجیتیمیسی که زدم چرکی او خاطو که بوده تو بچهش که از او خاطو بوده و خاطو خود که است منگولیان بوده یعنی از نسل چنگیز خان بوده از اینجا خاطر اون گفته بچه‌ام که است کینگ ما که است چیزایم که است ما که است کیرتیکر شستم یا ما یک جنرال شستم. به هر حال اینجا نامنی که است دیسکس نه ابن خلدون از خود ریزنینگ میده و از خود ریزنینگ میده و مطلب گمانی سورسز هیستوری دارم بزنم گمانی سورس هیستوری دارم خلاصه اینجا منی اردوش که است منی خود گرین نمونه مطلب ایمپورتنت پوینت نیست ما من جی مطلب دیسکشن کنکلودم با یک ریزه سمری که است دوباره منی زمیدم منی زی دیسکشن که است اینا دو چیز را که است ذکر شرمونه چیزا که است تیمور کی پرسان منو که است درباره مغرب جغرافیه شی مردم شی آب و هوای شی دریاهای شی کوههای شی دشتای شی خلاصه او چیزا که است اینترستید بوده ابن خلدون که است اینترستید که بوده درباره کانسپت عصبیه هوایی که مطلب سیویلایزیشن چطور جور میشه مردم چطور جور میشه چیزی جور میشه نه که است منی خود مطلب مو نظریه خورموگه که مطلب عربای و ترکای دو موست پاپولیس مردم است لیکن فی الحال ترکا که است زور شده چرکی نصف نه فارسار گرفته بلکه علاقه عربارم که است درو میگره و قانون از نه که قانون یاسا است دمنه زو چیزا که است میچله مردم به شک مسلمان لیکن اونا که است قانون یاسا که است هی فالو منه بازی کبم قابل ذکر است که یاسا و قص پاپولر قانون بوده که اکثر دیگه قبایل کی مردم کی گرفته قوانین خور که است اونا under influence زوش ده نال مطلب ماشمور قبایلی که مطلب مو دمنی اوغانا میگری منی بلوچا کست مو میگری اینا کست بیسیکلی نه صرف نام خوره که نه کست مطلب خان میگری چنگیزی میگری بلکه نه کست قوانینی چنگیزی که اورال قانون بوده اینا کست او اورال قانونا را کست اینا اداپت کردن از اونا کست گرفتن و اکثر قبایل که مطلب تابالی چیزا است یا که مطلب اونا کوچی است یا که مطلب اونا کست منی ریزه ریزه دیهاتا که میشنه تهانوز را کست تهانوز را حسی از اورال لاز را کست یعنی ریترن نیه یک چیزی که مطلب مردم سینه ده سینه مشه مردم زیبانی مگه زوالا کست لاز را یا او ترایبل لاز را کست اینا قبول نمو چیز را که مطلب مود امروز بعضی ها جیغ مزدم گایی کست افغانیت و اسلامیت اسلام یک طرف مطلبی قانونی یاسا یا طب قانونی چیز را کست اینا یک پورشن زور کسته نه تهانوز را کسته و دبلیزو فالو منه به هر حال مو مطلب ذهنیتی چیزر خبر شده که مطلب مغولاش طور اسکالرز را وش میکدن مردمای وحشی نبودن اینا کسته قانون را فالو میکدن که اینا کس قانون خلاف میکده چیزیش میکده باز اسکالرز را چطور شریط میکده یک خود ازی عملی ثبوت چی است که ابن خلدون که زمان تقریبا 70 ساله بود دنه باکل بود خودی چیزام که است 60 70 ساله بود خودی
تیمور کسته وقتی که اینا من اخملام شد نصف عزت و احترام شد منه از او کسته پرسان منه و آخری تیم وقتی که موره از اون مطلب موگه که ما مرسته برای تو چیکار میتونم برای ابن خلدون وقتی ابن خلدون میگه تو مطلب خالی مور یک سیف پیسیج بدی و مطلب برای موانر مطلب موگه رنگیز ما وری آدم قدرنگیز تو وری آدم مطلب سودا نه خلاصه او میخواسته برای او کار کنم خاطر میگه مرا تو مخر خورد از ما سودا کنم. به هر حال وزور كستم قناة ما عرفت كسته دسو توفا ميدم كسته چركي مثل از ما وري آدم قد مثل استو وري آدم بزنس نامونه يعني تم ما یک سكالرم تيك دانا كينجي. بهر حال مطلب تریتمنت ازی مطلب فهمیدم که مطلب اون بادشاهیش که بوده کینگ که بوده اونها اسکالر چطور اهمیت میداده و اونها کسته چطور از کدام نگاه کسته توم کنه و ابن خلدون را کسته ما گفت زدم که مطلب او زمان که طوال دمشق د چیزا نشد این مطلب ریسک میگیره که مطلب مور قد یک بادشاهی که یک شهر معاصره کده میخواه که مردمش میگه یا مطلب تسلیم میشین یا که مطلب ماش مور ټپ مونږ کسته و کسته مور از خاطر ازی کسته ملاقات کنه تاکي مطلب د باره خبر شنه د باره اوپینین خبر شنه د باره هیستری خبر شنه د باره مردم خبر شنه مطلب مو قدم زو علم خو مطلب یک ټایپی کمیټمنټ شرکسته نشانه میده. امید منم کی مطلب چیزا کسته برایشون مفید بوده باشه. اگرچه ویدیو کافی لنگتی شد اگر شما گو سوال یا گو کامنت دارین از ما ضرور برسانین مطلب ما کوشش کنم در فرصت مناسب که اون هر کسته جواب بدم. یک جهان تشکر.